خیلی اینو این نقشت پلان دیگر خیلی بد. ستالین شد، ستالین مجبور شوبال زوری گل اگه دولت سویتی برقرار کن. فریگی ول نشد ملایمی نشد 12-15 میلیون اون بند کلد. زا یه سر دولت سویتی برقرار شد. لنینو دیگر خیل. مارکس نو منفست پارتی کمونیستی دیگر خیل نوشتو کی. لنین رولوسیا دیگر خیل کل. لنین غایزه رولوسیا شوب تمام دنیا. ستالین غایزه نوی پالایده دولتاشو با پسانشو. کس امون جک رزنگلاسی. پراتیواریچی. ستالین مجبور بود. ایلوژن دوره جنگ یه سر غلبه کل. ستالین این توفت توق پاسمون. پدری ما خیلی. برای من لینینو تیوراسی بودن دولتی کارگر دیقون. سر دولت باید اکاد دیپتات جگ دکن کارگر دیقون بونی. ستالین سگدم مسئله فای شخنن. وقت ستالین وفات کرد وقت خروشوف بریژنیوف و امی کویزا کارکنی پارتیاوی وقتی کویزا گنرال یا مثال اکادمیک یه اولادا با جیکی جو شوال کارگر دیقون شد اوجه ترپالو بیتا تقسیم باندی؟ اوجه دبا دکت دبا روی کپیتالیزم بوند واقعا دبون کپیتالیزم واقعا برای دن لینین مثال مخ مردم نوک شاکی میشنو مخ تاریخی فای تزفر نیستم یعنی برای مش بعد اخشمال لینین فای خدمت کلوک تاجیکستان دولت چه لینین ستالین اومد تاجیکستان دولت گفت تاجیکستان گفتنی کلمه دولت نیست که اون دون اما خد تاریخ تزفر نیتو کشو تاریخ ایزی خب کنم تو قضیه بیتوا پرده سازنان شده غیر مکسوی دو چیز بده کухарка может управлять государство электрификация страны это путь к коммунизму тамоми давлат свет шед электрификация знаешь мы к коммунизму қариб шудем коммунизм скоро برای электрификация نمیشتوکی حرفای کتا خیلی دراز زندگی نسکل او نو رولوسیا کل 18 سال کلی با پاکوشنی او جون دیت پچین چه زخم دار بعد اگه نو کسال چه 21 سال ابسور دولت نسه 24 سال وفات باشندگان ایران بود خیلی باشندگان ایران سو حیات جمعیت جوانون یوش وقت جوانون چه تاسون جمعیت چنگ ترقی کنو نوی سفید کمپیر گل بی جمعیت ترقی نکنو جوانون جکس تاسون روسیه کدوم کم تر قابلیت نکن و تفدار دیرتر شوم مگه نیستا اگر جوانون بود بلوانه تا آینده اگر جمعیت ترقی دیان البته از خوشمند رن ترقی کنو رن یگانه قشلاق پولایت و توگزا ما این آگزی زمینی لیب اساسی بایگری زمین ما اینو زمینی لیب خیلی وگنز مسئله بیار کنون رشد شو نجون آینده همه کاش که بلوانه تیسانه خیواتن با اگر جا بلوانه اگر ما مسبی تاجیکستان نو پول نست اقتدار نست تاجیکستان نوی اساسی سرپرست روسیه مثل اقتصادی از سه آموز بس نیستو خیلی ولا بی پول دایی و کم بدخشونه کانای کاری بیدان شوالای گاخون هم ترقی کنو اکا زمناکن اگو تا با خارجه سه بلوان این سونه اندر ما که انجینیر متخصص هری کنو شو مملکت آباد او خیلی دولت ها زمین نیست خلق زندگی بلند زمین نیست زندگی بلند